درود خدمت همه موبیسی‌های عزیز. خیلی از شما دوستان اومده بودین تقاضا کرده بودین که آقا دوره نصب رادیاتور رو هم برگزار کنیم. امروز ما اومدیم یه خونه‌ای که قرار رادیاتوراش نصب بشه و قرار به صورت عملی تمامی رادیاتورها رو نصب کنیم. نکات ریز و دقیق رو به شما بگم و یه دوره کامل داشته باشیم. بعدش میریم وارد نرم افزار مکس میشیم و برخلاف همه دوره هامون که اول تیریدیش رو آموزش میدادیم بعد واقعی، الان برعکس داریم عمل میکنیم که چون فورس ماژوله و اول نصب رادیاتورها رو به صورت عملی یاد میگیریم، بعد انشالله میریم وارد نرم افزار مکس میشیم و تمامی ریز نکات رو بهتون میگم. بریم با هم ببینیم. خب دوستان عزیز، از اونجایی که در واقع اینجا ساختمان خالی، صدا میپیچه، همکارای دیگه هم دارن تو اتاقای بغلی کار میکنن و سر صدا زیاده، ما مجبور شدیم یه میکروفون استاندارد بیاریم و تنظیمش کنیم که فقط صدای نزدیک رو بگیره. برای همین من این میکروفون رو دستم گرفتم و خب از شما عذرخواهی میکنم. برای اینکه ما بیایم رادیاتورها رو نصب کنیم، وقتی که شما میایین داخل یه خونه، رادیاتور به این حالت داخل نایلونه و شما باید نایلوناش رو به این حالت بکنید. یه در واقع کارتون داره قسمت بالاش، این کارتون رو شما در میاریم میندازین کنار. حالا اگر دقت کنید توی این قسمت ها ورودی خروجی ما هستش. ما میایم یه سری کیت اتصالات داره که الان بهتون نشون میدم، تو این قسمت ها باید بیایم ببریم. پس اولین مرحله اینه که شما بیاین رادیاتورها رو باز کنین، نایلونش رو در بیارین و اتصالات رو تو این قسمت متصل کنین. بریم برای نصب اتصالات. خب دوستان ببینید، بعد از اینکه ما اومدیم نایلون رو باز کردیم توی رادیاتورهای پنلی، این قسمت پایینش یک کیت اتصالات داره که شامل بست ها، شیر هواگیری، یه سری در واقع اینجا پیچ و رول پلاگ و درپوش پایینیه. شما این کیسه رو برمی‌دارین که بریم سراغ نصب رادیاتورها. خب دوستان ببینید، ما افرادی که میان از دفتر موبیست خرید میکنن رادیاتورها رو، ما یه خدمات اضافه بهشون ارائه میدیم. قبل از این که بخوان حالا گچکاری کنن، رنگکاری کنن، ما میایم این اتصالات رو اینجا میبندیم و گچکاری میشه، رنگکاری میشه که بعد از این که دیگه این کارها تموم شد دیگه ما خرابکاری نداشته باشیم. همون اول میایم همه خرابکاری ها رو میکنیم، بعد دورش میاد رنگکاری، بتونه کاری میشه که دیگه یه کار تمیز داشته باشیم. توی این مدل رادیاتور سپاهان که ما داریم، در واقع لوله ها باید یه حد فاصله استانداردی از دیوار داشته باشن. توی این مدل رادیاتورها که بست های بلندی دارن به این حالت، شما باید از دیوار 7.5 سانتی متر فاصله داشته باشین، هم بالا هم پایین. بالا مهمتره. نکته بعدی، ما این قسمت بالا رو میایم از رابط فلزی استفاده میکنیم، یعنی لوله نیپل فلزی استفاده میکنیم. قسمت پایین رو نیپل فنری استفاده میکنیم. برخی دوستان هستن هم بالا رو فنری میزنن هم پایین رو. اما یه نکته رو دقت کنید، وقتی که بالا لوله آهنی هست و فنری نیست، خودش یه تکیهگاه محکمی برای رادیاتوراتونه. پس شما هم سعی کنید که این قسمت بالا رو فلزی کار کنین، پایین رو برای اینکه جا داشته باشه بازی کنه از فنریتش استفاده میکنیم، نیپل فنری میزنیم. و الا برخی دوستان هستن که میان در واقع هر دو رو فنری میزنن و مخصوصا توی دیوارهایی که پشتش بلوکه، اگر که هر دوتا فنری باشه، بستاتون هم یه مقداری شل باشه، بعدن که یه مدت کار میکنه چون که پشتش بلوک خالیه، وزن رادیاتور سنگین ممکنه بیفته پایین، ولی به این حالت خود این لوله یه تکیهگاه محکمی برای رادیاتورتون میتونه باشه. پس ما اینا رو از قبل اومدیم نصب کردیم، گفتیم فاصله توی این مدل رادیاتورهای سپاهان 7.5 از دیوار. بعضی رادیاتورها که بست‌های کوچیک‌تری داره، یعنی بستاش از این یه مقدار کوچیک‌تره، مثل بوتان، اونا باید آکسش از دیوار 8.5 فاصله داشته باشه که بتونیم رادیاتورها رو یه راحت‌تر ببندیم. حالا برخی جاها شما میرین که میبینین مثلا اینجا الان رادیاتورمون 7.5 باید باشه، فاصلش 8.5، یه مقداری اذیت داره، ولی قلقش رو الان بهتون میگم چطور نصب کنیم. حالا توی این قسمت اگر دقت کنید، ما یه سری مهر ماسوره داریم که به شیرامون وصل شده. بستن شیرام دیگه چیز خاصی نداره، تفلون میزنیم، هر کدوم از این
در واقع لوله ها رو که میخواین تفلون کنی حداقل 20 دور 30 دور قشنگ پر تفلونش میکنین که دیگه خیالتون راحت باشه آب نمیزنه. و این مهر ماسوره ها رو باز میکنیم، باید روی خود رادیاتور ببندیم، هم رفت و هم برگشت. من اینا رو باز میکنم، بریم نصبش کنیم روی رادیاتور. خب دوستان، بعد از اینکه این مهر ماسوره ها رو برداشتیم، ببینید خودش تو این قسمت اورینگ داره، ولی چون که این رادیاتور قرار سالها کار کنه و دیگه خیالمون راحت باشه که بعدا نشتی نمیده این اورینگ خراب نمیشه، ما تفلون میزنیم. خیلی از بچه‌ها هستن که تفلون نمیزنن، ولی من خودم برای اطمینان توصیه میکنم که یه چند دور تفلون بزنین که بعداً دیگه آب زدن نداشته باشین و مجبور نشین هی بیاین دوباره کاری این کارا رو انجام بدین. آموزش تفلون زدن رو هم یه ویدیوی جدا توی یوتیوب براتون گذاشتن دیگه، حالا دوستانی که مبتدی هستن میتونن بیان نگاه کنن. من این قسمت رو میام تفلون میزنم و قسمت بعدی رو هم به همین حالت تفلونش میزنم. خب حالا که همه این کارا انجام شد، ببینید تو این قسمت ها یه سری ما درپوش داریم دوستان. این درپوش ها رو شما میایین در میارین، خیلی راحت در میاد، میندازین کنار. این درپوش هم اومد کنار و تو این قسمت به این حالت میبندید. فقط دقت کنین وقتی که دارین میبندین رزوه به رزوه نباشه. بهتونم قبلا تو دوره‌های موبیست گفتم اگر یه پیچی رو سفت کردین و دیدین که به زور داره میره، ببین من الان به راحتی اینو میتونم بچرخونم و خیلی راحت بسته بشه. اگر به زور رفت یعنی رزوه به رزوه است و از زور زدن الکی خودداری کنید. یه دو دور اینجوری با دستتون بپیچونید. حالا یه دونه آلن 12 بر می‌دارین، حتما برای نصب رادیاتور باید آلن 12 و آچار کوپل داشته باشین. بعضی رادیاتورها هستن به این حالت بلوکی هستن، خب راحته. بلوکی ها مزیتی که داره، اولا توی چند سال اول که نصبش میکنیم دیگه هوا نمیگیره، اما پره‌ای ها هوا میگیره و یه خوبی که اینا داره پشت و روش مثل همه، یعنی اگر این ور کثیف شد شما میتونید برعکسش کنید، از این طرف استفاده کنید. آچار آلن 12 رو میذاریم، ببینید خیلی راحت داره میپیچه. اگر دیدین همون رزوه های اول به سختی داره میره، یعنی اینکه بد بسته شده و حتما بازش میکنید دوباره میبندید، کامل محکمش میکنید، خیالتون راحت باشه دیگه آب نمیزنه. و همینطور بعدی رو هر دوتا که محکم شد آماده میشه برای مونتاژ. بریم شیرای هواگیری و درپوش سمت بعدی رو هم ببندم و برگردیم. خب دوستان، حالا تو این قسمت ما کیسه اتصالات خودش رو برمیداریم و بازش میکنیم. اون تو این قسمت یه سری اتصالات داره، یه شیر هواگیری داره، یه درپوش داره. این شیر هواگیر رادیاتوره و اینم درپوششه. فقط زمانی که دارین میبندین باید یه جوری ببندین که این شیر هواگیر سمت بالای رادیاتور باشه. بعضی وقت دوستان رادیاتور که به این حالت میان برعکسش میکنن، من دیدم اشتباها شیر رو سمت پایین دارن میبندن. یعنی الان رادیاتور ما قراره به این حالت نصب بشه. ببینید اینجا بالای رادیاتوره، درست؟ پس شیر هواگیرمون میاد اینجا بالا نصب میشه. اگر اینجا بزنیم دیگه هواگیری انجام نمیشه. این شیرای هواگیرم اورینگ داره، ولی بازم من محض احتیاط یه مقداری تفلون کاریشون میکنم. این تفلون کاری رو خیلی از دوستان میگن اصلا نیاز نداره، ولی از اونجایی که انواع و اقسام اورینگای توی بازار هست، انواع رادیاتور توی بازار هست و نمیشه به اورینگای همه شرکت ها اعتماد کرد غیر از چند تا شرکت خاص، من ترجیح میدم که بیام و تفلونشون کنم. پس این قسمتی که بالای رادیاتوره حتما شیر هواگیر باید نصب بشه.
تو این قسمت بعد با آچار سفتش میکنیم و این قسمت پایینم درپوش داره دیگه، اینم درپوشش میاد بیرون و این درپوش اینجا متصل میشه. اینا رو در نهایت با یه آچار میایم کامل سفتش میکنیم، ما اینا رو سفت میکنیم و برمیگردیم.